چه مبارک سحری بود و چه فرخنده شبی، آن شب خلق تازه براتم دادن. من اگر کامروا گشتم و خوشدل، چه عجب مستحق بودم و اینها به زکاتم دادن. انشاءالله تعالی که خستگی های 18 ساعت 19 ساعت گرسنگی و تشنگی از بدن شما رفع شده باشد و الان هم که دیگر بالاخره یک جرعه آب و یک لقمه نان در گلو گذاشتید، انشاءالله آرام آرام احساس راحتی داشته باشید تا 20 دقیقه یا نیم ساعت دیگر که دعای قرآن بر سر گرفتن را داریم. هیئت امنا یا بگیم هیئت مدیری حسینی سوری به اصطلاح خواستن که موافقت داشتن که اینجا بنده خدمت شما صحبت کنم. البته امیدوار هستم که این صحبت های من یک ربطی به موضوع شب قدر داشته باشد. ما از خداوند متعال میخواهیم که اجر همین صحبت از قرآن و متون دینی را برای ما عمل عبادی بنویسد. اگرچه که در اعمال شب قدر خب شما میدانید که فرض کنید صد رکعت نماز هست، سوره خصوصا در شب 23 ماه مبارک رمضان، سوره عنکبوت، سوره روم، سوره دخان و انا انزلناه خوانده می شود، اون هم به تعداد بسیار بالا و قرآن بر سر گرفتن دعای جوشن کبیر هست. انشاءالله تعالی که به بخش این اعمال می رسیم، خداوند از همه من و شما به کرمش قبول بفرماید. صلوات محمد فرمایید. خب شب قدر بنابر روایات ما حداقل این سه شب انگوشت نما شده از شب 19، 21 و 23. از همه بیشتر شب 23 مورد تأیید قرار گرفته، یعنی تأکید بیشتر روی شب 23 شده. شب قدر را ما میدانیم که شب قدر چی نوع شبی است؟ شب نزول قرآن هست و شب نزول فرشتگان و همه این عظمت ها هست. شبی که از هزار ماه عبادت ثوابش بالاتر هست. حالا با تصور کنیم انشاءالله تعالی که همین امشب شب قدر باشد. امشب چطور شب قدر است؟ شب قدر شبی است که به اصطلاح بنده یک تعبیر خاص خود دارم. امیدوار هستم که صحبت های بنده شما را خسته نکند. میخوام واضح‌تر بگم شب قدر شب اتصال عالم ملک با عالم ملکوت هست. عالم ملک و عالم ملکوت، عالم یعنی جهان، جهان ملک و جهان ملکوت. جهان ملک چیه؟ جهان ملک یا جهان ناسوت، عبارت دیگر همین جهانی که من شما زندگی میکنیم، این جهان را جهان ناسوت میگوید، عالم ناسوت میگوید. ناسوت چرا میگوید؟ ناسوت از کلمه ناس آمده، یعنی این جهان را ما انسان ها و ما ناس این جهان را درک میکنیم. این جهان الان من سقف حسینی را میبینم، شما دوستان را میبینم، فرش حسینی را میبینم، این منبر را میبینم، این بلندگو را میبینم، شما صدای ما را میشنوید، خودم را میبینید و به اصطلاح غذایی که صرف کردیم، افطاری، اینها را لمس کردیم. همه آن چیزهایی که ما با پنج حس خود درک کردیم، حس شنوایی، بویایی، بینایی، چشایی و حس لامسه، این پنج حس ما، هر آن چیزی که ما محاط شدیم، اینا رو میگه عالم ملک، عالم ناسود. در این جهان ما انرژی و ماده رو میبینیم. من و شما تا هنوز با یکی از این پنج تا حواس، با چشم و گوش و اینا، آیا ما فرشته رو درک کردیم؟ فرشته رو که درک نکردیم. فرشته با نه با چشم دیده میشه، نه با مثلا گوش صدای فرشته رو ما واضح میشنویم، نه. اما فرشته وجود دارد. عقل چی؟ من و شما میفهمیم که انسان ها عاقل هست، اما عقل انسان ها رو ما لمس نمیتوانیم. بگیم که ابو علی سینا رو اینجا زنده کنیم، اینشتین رو زنده کنیم، در همین حسینی امشب بیاد، اینشتین رو بگیم که عقل این زیاد است، ما عقل اینشتین رو لمس کنیم. عقل، خرد اینشتین رو ما نمیبینیم. پس عقل یا جهان فرشتگان، اون جهان، جهان ماورای ماده هست، یعنی ماورای ماده.
الان من شما واضح‌تر بگم، بنده از این بلنگو الان این صدا را انگوش بزنم، صدا ایجاد می شود. این صدا را اون اتاق بغلی خواهران می شنود. این صدا چطوری رفت؟ از طریق این سیم های برق، از طریق این سیم برق صدا به اونجا منتقل شد. الکترون ها و ذرات که اتم هایی که در مغز این سلول ها یا بگم در مغز این سیم هست، این صدا را رد کرد و صدا را به آنها منتقل کرد. سرعت چرخش الکترونیکی و جهان الکترونیکی همین است که اگر اینترنت، اگر برق، اگر هر چه داریم، توسط الکترون های جهان ماده منتقل میشه. اما این ماده از خودش یک نظم دارد، یک قانون دارد. اون نظمی که در دل این جهان هست، اون نظمی که مولکول را میچرخاند، اون نظمی که ذره های درون مولکول را میچرخاند، اون نظمی که این صدا را من ایجاد میکنم، این صدا اونجا میرود، چطور این اجساد یا بگم ذره های داخل سیم چطور این صدا را اونجا منتقل کرد؟ از اون که یک ناظم و یک نظمی در دل این سیم هست، این صدا را به اون طرف منتقل کرد. پس پشت سر همین سیم، پشت سر همین سیم بگوییم که از مس ساخته شده، از مس، پشت سر همین فلز، اون جهان نظم است. اون نظم رو ما میبینیم، نظم در جهان وجود دارد. نظم کجا هست؟ نظم از عالم ملکوت میآید. اگر گیاه نظم دارد یا نه؟ تخم خربزه را که شما میکارید، تخم خربزه بعد از دو ماه، آیا تا هنوز دیده اید که تخم خربزه مثلا درخت سیب شود؟ این شدنی یا نه؟ تخم خربزه سیب میشه؟ نمیشه. هندوانه میشه؟ نه. تربوز میشه؟ نه. این تخم خربزه با خودش قانون دارد. در دل این تخم خربزه یک قانونی هست که خود به خود که بزرگ میشه تبدیل به یک خربزه میشه. این قانونی که در دل این تخم خربزه نوشته شده، اون قانون را جهان ملکوت میگوید. بذار من واضح‌تر بگم، کلمه ملکوت من شما را خیلی میترسونم. من واضح‌تر بگم، سوره یاسین را که ما میخوانیم، در سوره یاسین این آیه شریفه هست: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و بیده ملکوت کل شیء. درست همین آیه هست: و بیده ملکوت کل شیء و الیه ترجمون. فارسی این آیه چی میشه؟ فارسی آیه این میشه که در پنجه یعنی در دست قدرت خداست. بیده یعنی در دست و قدرت خدا هست. چی؟ ملکوت کل شیء. همه اشیا در پنجه قدرت خداست. اما این نمیگه که بیده کل شیء، در دست قدرت خدا همه چیز هست. مگر بیده ملکوت کل شیء. ملکوت کل شیء یعنی چی؟ یعنی بذار من واضح‌تر به شما بگم. من این انگشت خود را از انگشت خود در آوردم. انگشت من را شما میبینید یا خواهران صدایش را میشنوند؟ این انگشت من شیء هست یا نه؟ یک شیء از اشیا هست، یعنی یک چیزه. انگشت من یک شیء. این انگشت به نظر شما از خودش ملکوت داشته باشه یا نداشته باشه؟ ملکوت داره یا نداره؟ آیه قرآن چی میگه؟ آیه قرآن میگه بیده ملکوت کل شیء، در دست قدرت خدا است ملکوت هر چیز. این انگشتر شیء، پس این انگشتر به خودش یک ملکوت داره. عجب، همین انگشتر ملکوت داره؟ ملکوت داره انگشتر؟ حالا مثلا این چوب منبر، یا این مثلا فلزات یا مولکول ها یا ذراتی که ما میبینیم، هر قطعه از مولکول ها و ذرات جهان، حتی یک پریکا، یک برگ درخت را که ما داریم، این برگ درخت و این ذره های کوچیکی که ما از در و دیوار میبینیم، این در و دیوار، زمین، ستاره، آسمان، افلاک، بزرگ و کوچیک، هر چیزی که در جهان هست از خودش ملکوت دارد. ملکوت بیشتر از این نمیشه شکاف. ملکوت اون جهانی هست که نظم این رودخانه را هدایت میکند. ملکوت همون عالمی هست که تخم خربوزه و نظم خربوزه را هدایت میکند که خربوزه تبدیل به هندوانه نمیشود. ملکوت همین هست که این انگشتر را که من در انگشت خود میگذارم، تا فرواسود این انگشتر نه بزرگ میشه نه کوچیک میشه، در همون سایز خودش میمانه، قانون خودش اطاعت میکنه. ملکوت همون نظمی هست که از دل این سیم به اون طرف برق را میگذراند.
ملکوت همان چیزی که از خورشید به اینجا گرما را منتقل میکند. پس بگذار که من واضح‌تر بگویم، در دل همه ذره های جهان هستی یک عالم است به نام عالم ملکوت. آقای فطرت این حرف را از کجا میگه؟ تو را خدا شبیه بسته سوم ماه مبارک رمضان این حرف های گیج کننده را نگو. من واضح دوباره میکنم، سوره یاسین میگه بیده ملکوت و کل شیئن، در دست قدرت خدا ملکوت همه اشیاء هست. یعنی خورشید ملکوت دارد، ستاره ملکوت دارد، ماه ملکوت دارد، گل ملکوت دارد، خار ملکوت دارد، سنگ ملکوت دارد، اقیانوس ملکوت دارد، همه چیز از خود ملکوت دارد. بیده در پنجه قدرت خداست ملکوت همه اشیاء، یعنی اون جهانی که این اشیاء ماده را نگهداری میکند. این خورشید اگر خورشید هست، ماه اگر ماه هست، خربوزه اگر تبدیل به خربوزه می شود، هر چیز قانون خود را اطاعت می کند، این سیم برق وظیفه خود را انجام می دهد، به خاطر اینه که از عالم ملکوت به اینها هدایت داده شده این کار را بکن. از عالم ملکوت به گل دستور داده شده که تو تبدیل به یک گل شو، نه تبدیل به یک خار. پس ببین که همه اشیاء که ما در زمین و زمان می بینیم، همه اشیاء در درون خود یک پرتوی از خدا دارد، یک قدرت از خدا این جهان را مدیریت میکند. اما اون عالم ملکوتش دیده نمیشه، عالم ملکوت خورشید را ما نمیبینیم، فقط خود خورشید را میبینیم. ما ماه را میبینیم، ستاره را میبینیم، افلاک را میبینیم، اقیانوس ها و کوه ها و دره ها و جنگل ها و همه چیز را میبینیم، خود آنان را میبینیم، اما ملکوتش که نمیبینیم. قرآن چی میگه؟ بیده ملکوت، به دست خدا هست ملکوت کل شیء، یعنی هر چی که در عالم خلقت هست ملکوت همه اشیاء در دست قدرت خدا هست. اون دست قدرت خدا چیه؟ اون دست قدرت خدا را مثلا در علم الهیات یا در علم دین عالم جبروت میگه. خب بگذاریم عالم ملکوت داریم، عالم جبروت داریم، به این حرف ها ملکوت را چرا این اون جهان را جهان ملکوت میگه؟ ملکوت از واژه ملک هست، ملک یعنی فرشتگان، جهان فرشتگان هست. این فرشته ها همه چیز را هدایت میکنند، فرشتگان هست که نظم قانون جهان را پیش میبرد و میچرخاند، فرشته هست که تخم خربوزه را دستور میدهد که تبدیل به خربوزه شو، فرشته هست که به خورشید میگه این به این سمت حرکت کن، فرشته هست که ماه را میگه به این سمت بچرخ. و ماه و خورشید از نظم خود خارج نمیشه، به خاطر چی؟ به خاطر که اون عالم ملکوت یا عالم فرشتگان این جهان را احاطه کرده، یا به اصطلاح انگلیسی چی میشه؟ سرونده، یعنی احاطه کرده. خب پس قرآن میگه بیده ملکوت کل شیء. آیه دیگه در قرآن داریم در سوره انعام، و کذلک نور ابراهیم ملکوت السماوات والارض ولیکون من الموقنین، یعنی میگه که ما الان من و شما این جهان ملک رو میبینیم، من و شما جهان ملک رو میبینیم، با تلسکوپ خورشید کهکشان های دور رو میبینیم، اما آیا با تلسکوپ ما عالم غیب رو میبینیم؟ نه، ما با تلسکوپ و میکروسکوپ فقط ماده رو میبینیم، اما جهان فرشتگان رو نمیبینیم. ابراهیم چی میدید؟ ابراهیم علاوه بر این که این جهانی که من شما میدیدید، ابراهیم جهان ملکوت رو هم میدید. و کذلک نور ابراهیم ملکوت السماوات والارض، میگه ما به ابراهیم جهان پشت پرده رو نشان دادیم، ما جهان غیب رو به فرشتگان، جهان فرشتگان و جهان غیب رو به ابراهیم نشان دادیم. حالا بیاییم به سر این که امیر المؤمنین علی علیه السلام چه شخصیتی دارد، رابطه علی را ما چرا میگیم علی امام ملکوتی است؟ ما میگیم امیر المؤمنین از عالم ملکوت به ما حرف آورد، پیغام آورد، حدیث آورد، میگیم که جهت عظمت یا میگیم جهت وجود ملکوتی امیر المؤمنین مثلا میگیم که صلوات محمد فرمایید، درسته؟ یا میگیم که امیر المؤمنین را میگیم امام ملکوتی، به خاطر چی؟ اصل امام علی علیه السلام از جهان غیب، از عالمی که ابراهیم از اون عالم و پیامبران از اون عالم خبر داشت، امیر المؤمنین از اون عالم خبر داشت. چرا ما از کجا میفهمیم که امیر المؤمنین از عالم ملکوت حرف دارد؟ خودش میگه سلونی قبل ان تفقدونی فانی اعلم بطرق السماوات من الارض، میگه که از من بپرسید قبل از اونی که من از دست شما بروم، تا وقتی که در بین شما ملت مسلمان و بین شما انسان ها زنده هستم از من بپرسید. چرا بپرسید؟ میگه از من علم فیزیک و جغرافی و مثال شما علم موبایل و این افرار نپرسید، علم ملکوت رو از من بپرسید.
سلوني قبل أن تفقدوني فإني أعلم بطرق السماء سماي كبير المؤمنين بيتون سماء سماء أولي الملكوت أصلا إن آسماني كي أز جمع زمين خارج شمي و جای دیگر به لوکوش فلغتان نزد تو یقینا اگر پرده های عالم غیب کنار زده شود من علی بر یقین من علی چیز اضافه نمیشه یعنی من علی فرشتگان را میبینم من جهان اون سمت را میبینم من نور را میبینم من نور خدا به بهشت را میبینم من نار و جهنم را میبینم من همه چیز را میبینم اگر پرده ها پیش چشم ما انسان ها پرده هست چون ما از اون طرف چیزی ندیدیم باورمون نمیشه میگیم خود ملاها و آخونها و حجت الاسلام ها و شیخ ها و آیت الله ها اینا برای خودشون یک بزنس را انداخته خدا فرشتگان جبرئیل اینها یعنی چی حالا ملاها قابل دفاع نیست ملاها فرشته و معصوم نیست ولی انبیا و اولیا و کسانی که این قرآن را آوردن کسانی که تورات و انجیل و زبور را آوردن کسی که این نهج البلاغه را آوردن اونها که عیب نداشته به اونها نمیشه ایراد گرفت بله به این حجت الاسلام هایی که در سرک ها را میره بالاخره فرزند فلانی هست و بالاخره هوای نفس داره شهرت داره اشتباهات میکنه اینم یک بشر هست همینی که خودش یک مقدار نگه میداره همینی که در همین شهر به خودش یک عبا و عمامه و عباقه را جرعت میکنه به سر کرده خودش آمیزون کنه خودش کاران هنر کرده دیگه حالا گناه های صغیره و کبیره که حتما ازش با آسانی سر میزنه پس ببینیم که امیر المؤمنین از اون عالم به ما خبر آورد میگه لوکوش فرغتان مزدب تو یقینا خب علی از جهان خیب به ما خبر آورد علی چطور بود؟ علی رو میدونید که علی فرزند ابو طالب هست ابو طالب فرزند زیاد داشت و در واقع پیامبر اکرم آمد همراه عمویش حمزه گفت که اولاد زیاد دارید اولادهای شما را یکی را من مراقبت میکنم یکی را حمزه حمزه عقل را مراقبت کرد و نگه داشت و علی را پیامبر اسلام علی در خانه پیامبر کلان شد امیر المؤمنین از 6 سالگی همراه پیامبر بود قبل از اون هم بود بله 6 سالگی رسما در خانه پیامبر آمد علی 9 ساله یا 10 ساله همچه 3 سالهایی داشته یا 10 ساله بین 9 سال و 11 سال گفتن علی 11 ساله بود که پیامبر فرشته وحی بر او نازل شد علی اول مسلمان هست علی در خانه پیامبر کرام شده با وحی بزرگ شده هر آیه وحی که نازل می شد علی می نوشت آیات وحی و کاتب وحی پیغمبر بود اول مسلمان هست از در طول زندگی از پیامبر جدا نشد فقط دو سه بار از پیامبر جدا شد یکی که شبی که در بستر پیامبر خوابید و پیامبر در غار رفت و یکم در غزوه تبوک در جای امیر المؤمنین از پیامبر جدا شد دیگه در طول این سالها مدام با پیامبر بود علی علی کسی است که دست پرورده خود پیغمبر است و هیچ کسی در جهان هیچ امامی هیچ پیغمبری و هیچ صحابی این مقام را نداشته که توسط خود پیامبر بزرگ شود دیگه اصحابی پیامبر رو ما احترام میکنیم اما آنان تربیت شده در خانه پیامبر نبودن علی در زیر دست پیامبر بزرگ شده علی کاتب وحی بود علی شجاعت، غیرت، همت، فصاحت همه چیز را دارد و این علیه که سراسر ذرات دین و ذرات قرآن را با خود دارد و تمام زیر و زبر و رازهای دین را با خود دارد این علی هم اسلام را به ما معرفی کرده است بله برای شناخت اسلام راه های زیادی وجود دارد برای تاریخ اسلام را مطالعه کنید کتاب های دین را مطالعه کنید اما خود پیغمبر فرمود که یک از راه های شناخت به دین و شناخت و رسیدنی به خداوند علی هست انا مدینه العلم و علی اون بابا ها به اسلام من شهر علم I am the city of the knowledge and علی is the گه امیر المومنین دروازه دانش است اگر میخواهید که پیغمبر را بشناسید خدا را بشناسید از مسیر علی بشناسید به خاطر که علی همه عمر با پیغمبر بوده است خب علی کاتب وحی هست و علی در سالهای 4-5 سال آخر عمر به عنوان خلیفه مسلمین هست در زمان خلافتش مثلا جمله های زیبا دارد این کتابی که نهج البلاغه از علی امیر المؤمنین به من و شما به یادگار مانده این نهج البلاغه اخو القرآن اخو القرآن یعنی برادر قرآن قرآن معجزه پیغمبر هست اما نهج البلاغه معجزه حضرت علی علیه السلام هست
حضرت علی علیه السلام همه صحبت‌هایش داخل نهج البلاغه نیست. مثلا چند تا سخنرانی از حضرت و چند تا نامه‌اش رو جمع‌آوری کرده شده نهج البلاغه، وگرنه که حضرت ده برابر 10 جلد یا 20 جلد نهج البلاغه دیگر هم داشته که اونها نوشته نشده. پس خیلی از مطالب امیرالمومنین در تاریخ نوشته نشده. خیلی همون مقداری هم که آمده بشریت خوب نمی‌خوانه. و از این هم که بگذاریم، امیرالمومنین را میگه که علی دو تا کتاب دارد، یکی نهج البلاغه، یکی نهج السکوت. مثلا من و شما، الحمدلله هر کدام فرزند و اهل بیت آغازاده دارید. آغازاده شما 15 ساله 20 ساله میشود. همه اون چیزهایی که در دل خود دارید به پسر 19 ساله و 15 ساله خود میتوانید منتقل کنید. همه اون آرزوها و اون احساسات و اون تجربه های زندگی خود را میتونید به پسر 20 ساله خود منتقل کنید. نه بابا، اون تو یک عالم دیگه هست. اون اصلا گوشی برای شما به نکار نیست. بسیار بسیار که گیر بیاد هفته یک مرتبه اونم بسیار بایدار چاخون و پاخون چایی میدی و نقل و نبات اینا و فرزن دیمه من خلاصه این توی این مشکلات دیدیم این آرزوها را دارم. شما درس بخوان، زندگی خودت برباد نده، فقط یک چند جمله از آرزوهای خود رو منتقل بتونی، اما همه آرزوهای خود که به فرزند منتقل نمیتونی. علی خیلی حرفای دیگر رو اصلا بر زبان نیاورده. اون مقدار این که آورده یک مقدارش جمع آوریش در نهج البلاغه. در نهج البلاغه میگه که برادر من عقیل آمد گفت که به من کمک کن. این متن نهج البلاغه من فقط نگاه میکنم. والله لأن أبيت على حسك السعدان مسهدا أو أجر في الأغلال مسفدا أحب إلى الله من ألقى الله ورسوله يوم القيامة ظالما لبعض العباد وغاصبا لشيء من الحطام. نگه که قسم به خدا اگر من علی را بر روی خار مدیلان، جان و بدن من علی را بدون لباس بر روی خار مدیلان بکشانم، یا مرا در قول و زنجیر بر روی ریگهای بیابان شکنجه بدهم، من این روی خار مدیلان و این روی سنگ خارا را دوست دارم. من علی به خاطر چی؟ من این را ترجیح میدهم از این که روز قیامت من پیش پیامبر و خدا گردنم بسته باشم. احب الالله، این زجر و شکنجه روی خار و روی کوه و سنگ صخره را من ترجیح میدهم از این که روز قیامت من با خدا مواجه شوم، با پیامبر مواجه شوم. ظالما للعباد، در حالی که من علی به عنوان یک ظالم اونجا محشور شوم، من علی چطور میتونم به چشم پیامبر نگاه کنم؟ من علی میتونم چطور رو به خدا کنم بگم خدای من علی هستم؟ خدای خوب، علی هم که بودی، امام هم که بودی، توی ظلم کردی. من علی این ظلم دیگران، این ظلم ها هستم، من نمیتونم ظلم بر بندگان رو انجام بدهم. و غاصبا لشیء من الحطام، غصب نمی کنم. بعد داستان اینه که عقیل آمد و من بالاخره از من مطالبه کرد و مشکلات داشت. عقیل برادر بزرگ علیه، برادر بزرگ علیه. عقیل چیشن داشت؟ در نابینا نبوده، بر اساس کهولت سن، سنش بالا رفته نابینا شده. آمد و گفته که برای من کمک کن، اما علی آهن رو البته به کف دستش نمیگذاره، بهش نزدیک میکنه. آدم که نابینا بشه چشمش کار نمیکنه، ولی حواسش دو برابر سه برابر قوی میشه. یک بار ببینه که گرمی اینجا پیش دستش هست، میگه چیه؟ میگه این آهن داغه. میگه عجب، چرا این کارو میکنی؟ میگه تو میخوای مرا پیش خدا؟ خب یا فرض کن خودش در جوی دیگه میگه والله لو اوتیت این حرف حرفای نجد الله، من یک دوستی جمله از این نجد الله را خدمت شما میخوانم. میگه والله لو اوتیت لاقالم السبعه بما تحت افلاک و علان اوس الله فی نملت اسلوبها جلب الشعیره ما فعلتو. میگه قسم به خدا اگر تمام سرمایه های عالم اقلیم، تمام هفت اقلیم را سرمایه هایش را به من علی بسپارد، من علی را ببید که به اصطلاح پوست جو گندو و جو داریم، پوست جو یا جو، پوست جو یا گندو را ببید که از دهان مرچه برگیر، من این پوست گندو و جو را از دهان مرچه نمیگیرم. عثمان ابن حنیف در یک مجلسی هست، در اون مجلس فقیران نیست، امیرالمومنین به اون نامه می نویسد که در مجلسی که فقرا وجود ندارد چرا در اونجا شرکت کردی؟ خب این داستان عقیل، داستان اون پیرمرد مسیحیه که در شهر کوفه گدایی میکرد. امیرالمومنین گفت چرا گدایی میکند؟ مردم گفتن که این آدم مسلمان نیست، بالاخره گدایه. امیرالمومنین گفت که بر ما مسلمانان عیب است که ما یک
یک پیرمردی که از 39 سال افتاده ما او را غذا داده نمیتوانیم. اسم او را آورد در بیت المال مسلمان ها نمیشد. ظاهرا او مسلمان نبود اما به او شهری و حقوق اسلامی مقرر کرد. طفل یهودی وقتی شدید خلخال از پایش دار آمده، علی ناراحت شد. با مالک اشرف چه توصیه ها کرد؟ ابن ملجم فرقش را شکافت اما به امام حسن و امام حسین گفت که ابن ملجم را آزار و اذیت نکنید، به او غذا بدهید، نان بدهید. خب بگذاریم، یک دو جوره دیگر را هم میگویم و دیگر صحبت خود را تمام میکنم. معاویه میگه که والله لو کان له بیتان احدهما من طبر و الاخر من طبر لنفذ طبره قبل طبته. مگه معاویه میگه اون علیه که من میشناسم اگر علی دو خانه داشته باشد، این سمت راست یک اتاق باشد، سمت چپ یک اتاق دیگر باشد، اتاق سمت راستی پر از طلا باشد، اتاق سمت چپی پر از کاه باشد، میگه مردم که بیاد میگه علی ما را کمک کن، علی اون اتاق سمت راستی اون طلا را زودتر به مردم توزیع میکنه. مگه بفرمایید از این طلاها برای خودتون بردارید. این حرف معاویه، این جمله عربی را من خواندم. معاویه میگه که من معاویه علی را طوری میشناسم که اگر اتاق از طلا باشد و اتاق از کاه باشد، طلاها را زودتر تمام میکند، انفاق در راه خدا میکند. خب چرا از کجا این علی این عظمت را به دست آورد؟ به خاطر اینکه با قرآن عمل کرد. به همین قرآنی که من شما چند روز بر سر میگیریم، میگیم بک یا الله به محمد به علی، همین قرآنی که ما بر سر میگیریم، همین قرآن دروازه ملکوت را برای ما باز میکند. همین قرآن برای علی مکشوف و هویدا بود. علی تمام اسرار قرآن را میدانست. این جمله را من میخوانم، این جمله را میخوانم، این جمله را میخوانم. ببینید این آخر قسمت آخر برگه هست، صحبت های پایانی بنده هست. بنده بیشتر از این خدمت شما صحبت نمی کنم. اجماعا صلوات محمد فرمایید. خب این قسمت پایینی که بنده یادداشت کردم این چیه؟ این حرف یک از بزرگترین مجتهدین و یک از عرفا و اولیاء الله هست. ایشان چی می نویسه؟ ایشان راجع به امیرالمومنین اینطوری می نویسه، میگه که آی شیعه، آی مسلمان، تو خیال میکنی نماز علی در مد ولزالین و ذکر اولادش هست؟ علی هم ولزالین میگه، تو هم ولزالین میگه، نماز تو با نماز علی برابر هست؟ یا خیال میکنی علی شبی چند صد رکعت نماز میخوان؟ یا مناجات امام زین العابدین سید الساجدین مثل نماز من و توست؟ امام زین العابدین و علی علیه السلام که میگه یا ربی یا ربی. ببینید این جملات عالم یک عالم خداشناس هست. مگه تو خیال میکنه آیا مناجات علی برای سیب، گلابی و حورالعین و انار اینقدر ناله و سوز و گداز داشت؟ بعد ادامهش رو گوش بگیره، بدایش میگه، میگه قسم میخوره. ببین چه قسم میخوره؟ قسم به خدا هم نمیخوره، میگه که قسم به خودشان، به خود علی علیه السلام قسم، و اینه لقسم عظیم، اینی به علی قسم میخورم که من اگر بشر پشت به پشت یک دیگر دهم، یعنی میلیون ها مسلمان و میلیون ها خدا پرست از اول تاریخ تا حالا بیایند و بخواهند یک لا اله الا الله امیر المؤمنین علی را بگویند، اینان نمیتوانند اون لا اله الا الله علی را ادا کنند. چرا؟ به خاطر که همه لا اله الا الله میگن، اما اون قلب علی کجا و قلب آدم های معمولی کجا؟ نمیتوانند لا اله الا الله علی را بگویند. بعد میبین اینجا چی مینویسه؟ میگه خاک بر فرق من، میگه خاک بر فرق من با این معرفت به مقام ولایت علی، به مقام علی قسم که اگر ملائکه مقربین و انبیاء مرسلین غیر رسول خاتم بخواهند یک تکبیر علی را بگویند، نمیتوانند. حال قلب علی را غیر از خود علی کسی نمی داند. علی خدا را هویدا می بیند،
علی خدا را در جان میبیند، علی خدا را در جهان میبیند، علی خدا را در زمین میبیند، علی خدا را در آسمان میبیند، علی خدا را در قلب میبیند، علی خدا را در شریان میبیند، علی خدا را در چشم و در زبان میبیند. چشم او چشم خداست، دست او دست خداست، زبان او زبان خداست. ید الله، لسان الله، عین الله، علم الله. به خاطر اینه که همه چیز را در راه خدا گذاشته. علی از خود فانی شده، هر آنچه داشت برای رضای خدا داده است. و من و شما هم که امشب و این شب قبر آمدیم و قرآن و علی را یاد میکنیم، از خدا بخواهیم که خدایا ما را قرآن شناس، علی شناس، دین شناس قرار بده، روح ما را، جان ما را، ایمان ما را، ایمان و جان و قلب علی گونه پروردگار را قرار بده. ما هدفمان این هست که عبادت های ما ناقص است، اما فیض تو دروازه رحمت است. خدایا علی را به داد ما برسان که هم در همین دنیا، هم در همین زندگی ما را حمایت کند، و هم جهان پس از مرگ موقع رفتن شاد و خندان برویم از این جهان. نگران نباشیم که کی ما میمیریم، اشکال ندارم. مرگ مژده وصل تو کو، کسخر جان برخیزم، تایر قدسم و از دام جهان برخیزم، به ولای تو که گربنده خیشم خانی، از سر خواجگی کون و مکان برخیزم. یک دفعه امیرالمؤمنین در محراب عبادت فرقش که خونین میگوید میشود، میگوید فزت برب الکعبه، یعنی من به آرزوی خود رسیدم، به لقاء الله رسیدم. بین من و خدا اگر حجاب به نام تن بود، این حجاب را من کنار گذاشتم. دیگر قبلا هم حجابی نبود، اما یک بدن بود. این بدن را من به صاحبش سپردم، روح من در عرش، در عالم ملکوت، در عالم غیب، در جنات رضوان الهی برای همیشه مهمان خداست. علی این چنین ایمان داشت، و این ایمان علی و دیگر صحابی و دیگر مؤمنین و در طول تاریخ کمیاب هست. و ما از خدا بخواهیم بگویم خدایا به عظمت این آقایمان، این مولایمان. خودش فرمود، پیامبر اکرم فرمود، انا و علی ابا هذه الامه، مرد مسلمان، من پدر شما هستم، من پیغمبر. علی هم پدر شما هست. نمیگه که علی پدر فرزند 12 امام هست، بله فرزند پدر اینها هست، اما پدر همه مسلمان هست. علی پدر سلمان هست، پدر ابوذر هست، بلال هست، علی پدر من و شما هست، پدر تمام مسلمانان و مخلصین هست. انا و علی ابا هذه الامه. و خود علی علیه السلام هم این جمله را میگه، والله لو احب لي جبل لتهافت، قسم به خدا اگر من علی را کوه دوست داشته باشه، اون کوه تیکه پارچه میشه. پس ما که عاشق علی هستیم، با قلب شرح شرح اصرار علی را صدا کنیم که امشب